أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. امروز انشاءالله در مورد یک موضوع بسیار مهم صحبت میکنیم، در مورد اولین فرقه که در امت مسلمان ایجاد میشه، اولین فرقه که به وجود میاد، اولین گروه و یا اولین گروهی که از فرقه مسلمان، از امت مسلمان خود را جدا میکنه و دور میکنه. اولین گروهی که در امت مسلمان به وجود میاد و امام تیمیه رحمه الله میگه که در این گروه، در مورد از این گروه، در باره از این گروه از 10 حدیث زیاد وجود داره که رسول الله صلی الله علیه وسلم بعضی از علائم از اینا را، بعضی نشانه های از اینا را، بعضی از خطر از اینا را برای امت بیان کرده. و یک حدیث دیگری هم است که رسول الله صلی الله علیه وسلم میفرماید که این گروه، این مسئله بسیار مهم است که این گروه در هر زمان به نوع از انواع و به شکل از اشکال وجود خواهد داشت. پس متوجه باشید، آغاز از این گروه از کجا میشه که رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد از غزوه حنین غنایم را تقسیم میکنه در بین مسلمانان. شخص به نام ذوالخویصر که بادیه نشین میباشه نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم میآید و الفاظ را که استعمال میکنه این را متوجه باشید. بله، رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمه که یا محمد اعدل، یا محمد، ای محمد صلی الله علیه و سلم عدالت کن. به این معنی که نعوذ بالله، نعوذ بالله پیامبر اسلام در تقسیم غنایم خیانت میکنه، نعوذ بالله. و خطاب به طور میکنه که یا رسول الله نمیگه، یا نبی الله نمیگه، یا محمد اعدل. یعنی هر دو کلمه را که استعمال میکنه تحقیرآمیز میباشه. عمر رضی الله تعالی عنه و باقی اصحاب در اونجا نشسته میباشه و خشمگین میشه. عمر رضی الله تعالی عنه پیش پیامبر نگاه میکنه و میگه بر من اجازه بده که منافق را سرش بزنم. رسول الله صلی الله علیه وسلم میگه نه، صبر کنید، ولی متوجه باشین الفاظ را و مسائل را که من بر شما بیان میکنم. خوب شخص را نگاه کنید که از این شخص نسل به وجود نیاید که یحسنون القول و یسیئون الفعل. شخص نسل به وجود می آید، گروه به وجود می آید، افراد به وجود می آید که کدام علائم را داشته می باشند. یحسنون القول، سخنان بسیار زیبا را بیان می کنند، الفاظ بسیار زیبا را بیان می کنند، اما و یسیئون الفعل، فعلشان بدترین فعل می باشند. مثلا تأسیس خلافت، مثلا نفاذ شریعت، مثلا رجوع الى القرآن و سنت، این تمام الفاظ و شعارهای است که اینا بیان می کنند. اما وقتی که اعمالشان را متوجه میشیم و یسیئون الفعل، بدترین عمل هستند، انفجار در مساجد، انتحار در مساجد، قتل علما، کشتار اطفال، کشتار خانم ها، ای است یکی از علائم از این گروه را که پیامبر اسلام بیان میکنه صلی الله علیه و سلم. یحسنون القول و یسیئون العمل. و عمل دوم از اینا چی هسته؟ يقرؤون القرآن ولا يجاوز عن حناجره. قرآن را تلاوت میکنن، قرآن را بسیار زیاد تلاوت میکنن، اما قرآن از گلون از اینا فرو نمیره. یعنی پیام قرآن را، فلسفه قرآن را درک نمیکنن، استدلال بسیار ضعیف میکنن. و علامه سومی را که رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان میکنه، یخرجون من الدین، و در حدیث دیگری یخرجون من الاسلام کما یخرج السهم من الرمیمه. از اسلام طور خارج میشن، از دین طور خارج میشن، از شریعت طور خارج میشن، همون قسمی که تیر از کمان خارج میشه. رسول الله صلی الله علیه وسلم در حدیث دیگری بیان میکنه که حدثاء الاسنان و سفهاء العقل.
اینا کسانی می باشند که بسیار جوان می باشند سنشان 16 17 18 19 20 حدثاء الاسنان بسیار جوان هستند. دیگه علائمش چی هست؟ و سفهاء العقل عقلشان بسیار ضعیف هستند. در درک مسائل استدلال از قرآن و سنت بسیار ضعیف هستند، کم عقل هستند. و حدیث دیگری که رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان میکنه، شدت از حدیث را متوجه شدم که میگه اگر من زنده باشم و با این گروه مواجه شوم و مقابل شوم، اینا را طور قتل میکنم که همون قسمی که الله متعال قوم عاد را از بین برد. اینقدر این گروه و حدیث دیگری که رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان میکنه شرار الخلق بدترین مخلوقات منا هستند. و وقتی که میگه با اینا مواجه میشین اینا را مقاتله کنید، بدترین مخلوقات. ای است بعضی از علائمی که رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان میکنه. و این گروه در کدام وقت به وجود میاد، در کدام وقت یک تشکیل را اینا آماده میسازن؟ در زمان ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه اینا وجود نداشته میباشن، در زمان عمر رضی الله تعالی عنه اوجا هم وجود نداشته میباشن، در اواخر خلافت عثمان رضی الله تعالی عنه اینا پیدا میشن و در شهادت حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دست داشته میباشه. یعنی یک گروه در اوجا وجود داشته میباشه و عثمان رضی الله تعالی عنه را شهید میکنه. بعد از اینکه علی رضی الله تعالی عنه به خلافت میرسه، جنگ جمل و جنگ صفین رخ میده که بین علی رضی الله تعالی عنه، معاویه رضی الله تعالی عنه و عایشه رضی الله تعالی عنها میباشه. ای گروه در اینجا نزد علی رضی الله تعالی عنه میاد و میگه که تو مسلمان ها را قتل کردی، تو کافر هستی، نعوذ بالله. و رئیس از اینا عبدالله ابن وهاب میباشه. اینجا من حیث یک گروه، من حیث یک گروه منظم اینا تشکیل میشن که رئیس داشته میباشند، مأمور داشته میباشند و میاد نزد علی رضی الله تعالی عنه و علی رضی الله تعالی عنه را تکفیر میکنه. علی رضی الله تعالی عنه کسی است که پیامبر اسلام میگه دروازه علم هست. و عمر رضی الله تعالی عنه میگه که اگر علی نمی بود عمر هلاک میشد، به خاطر که عمر رضی الله تعالی عنه یک قضیه را حکم کرد، علی رضی الله تعالی عنه را تصحیح کرد، او را اصلاح کرد. عمر رضی الله تعالی عنه از او تشکری کرد، سپاسگزاری کرد، بعد از او گفت اگر علی نمی بود عمر هلاک میشد. این گروپ جوانی که به وجود آمده علی رضی الله تعالی عنه را تکذیب میکنه. چون وقت فسق و فساد میباشه و در بین مسلمان ها اختلافات زیاد می باشه، علی رضی الله تعالی عنه امو حکمی را که تعیین کرده می باشه، یک از دلیل از اینا ای است که ان الحکم الا لله، حکم فقط از خداوند هست، تو چرا حکم دیگر را تعیین کردی که در بین مسلمان ها مصالحه کنه؟ این قدر درک ضعیف است. بعد از اینکه باز عباس رضی الله تعالی عنه با اینا استدلال میکنه و پیششان میره و سرش بحث میکنه، به هر صورت علی رضی الله تعالی عنه تصمیم میگیره، میگه من با شما مقاتله نمیکنم تا وقتی که شما مردم را آزار و اذیت ندید، تا وقتی که شما با ما مقاتله نکنین، چون وقت بسیار وخیم هستن، نازک هستن، مسلمان ها در بینشان یک تفرقه ایجاد شده، ما با شما حال حاضر غرض ندارم، ولیکن شما از اینجا خارج شوید. اینا خارج میشن و در یک جای به نام حوروی در اوج اینا مسکن گزین میشن و حورویون اینا را هم میگن به خاطر کسان اهل حوروی. اینا دو نام دارن، یکی خوارج هستن و نام دومشان حوروین هستن که دمو جا میرن، دمو یک منطقه هست در اوج مسکن گزین میشن. بالاخره اینا اقدام میکنند و اقدام بسیار فجیع میکنند که یکی از صحابی از امو جایی که تحت تسلط از اینا میباشد با خانم خود که خانمش هم حامله دار میباشد از حضور از اینا تیر میشه، اینا او را استاد میکنند. وقتی که استاد میکنه اونا توقف میکنه و از اونا سوال میکنه که نظرتان در مورد علی رضی الله تعالی عنه چیست؟ او صحابی چون دلاور میباشد و آگاه میباشد و در مورد علی رضی الله تعالی عنه علم داشته می باشه، میگه علی رضی الله تعالی عنه علمش از ما کده هم زیاد است و از تو کده هم زیاد است و او خلیفه مؤمنان هست، صحابی را قتل میکنه و خانمش شکمش چیره میکنه، طفلش میکشه و را هم قتل میکنه و خانمش هم تکه تکه میکنه. ای قدر ای گروه متشدد هست. بعد از علی رضی الله تعالی عنه، عباس عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه روان میکنه پیش از اینا که با اینا مکالمه کنه، بحث کنه، گفتگو کنه که کدام دلیل اگر داشته باشن که دلیل در میان بگذارن و سر از اون بحث کنه. وقتی که عبدالله رضی الله تعالی عنه نزد از اینا
ام یک چیز را که فراموش کردم که 6000 نفر می باشه که اینا را علی رضی الله تعالی عنه خارج میکنه از مدینه و یا از گروپ مسلمان ها خارج میشه، به همین خاطر اینا را خوارج میگن. 6000 نفر از گروپ مسلمان ها خارج میشن و اینا خوارج نامیده میشن، یا در یک منطقه به نام حریه در اونجا زندگی میکنند که اینجا علی رضی الله تعالی عنه بالاخره عبدالله ابن عباس را پیششان روان میکنه، میگه برو به اینا ببین و مذاکره کن، مباحثه کن، استدلال کن به اینا که اینا چی میخوان. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه وقتی که اوجا تشریف میبره بسیار لباس پاک منظم را میپوشه، اوجا میره سلام میگه، اونا علیکم السلام جواب میده، اولین انتقاد را که میکنه بالای عبدالله ابن عباس که چرا اینقدر لباس مزین را پوشیدی، چرا اینقدر لباس زیبا را پوشیدی. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه برش جواب میده که من حرم زینت الله التي اخرجت لعبادی، چیزی را که الله متعال حلال کرده کیست که او را حرام کنه؟ این لباس پاک هسته، نظیف هسته و الله متعال پاکی را دوست داره، ما این لباس را پوشیدیم. بعد از اینا سوال میکنه که مشکل شما چی هسته که در اون مورد بحث کنیم. اینا میگه ما سه مشکل داریم، در این مورد میخوایم که همراه تو بحث کنیم و گفتگو کنیم. عبدالله ابن عباس میگه اگر این سوالا را، این مشکلات را که شما مطرح میکنید اگر ما جواب دادم قبول میکنید دوباره برمیگردید؟ میگه بله قبول میکنیم و برمیگردیم. بالاخره اولین مشکلی را که اینا مطرح میکنه وی است که ان الحکم الا لله، حاکم و حکم از الله متعال است. پس علی رضی الله تعالی عنه چرا کسی دیگری را حکم مقرر کرد که او در بین علی رضی الله تعالی عنه و معاویه رضی الله تعالی عنه مصالحه کنه، صلح کنه؟ عبدالله ابن عباس برش یک آیت دیگر را از قرآن میفرمه که مسئله که مثلا بین زن و شوهر پیدا میشه الله متعال در اونجا خودش حکم قرار میده، حکم من اهله و حکم من اهلها. وقتی که مشکل در بین زن و مرد ایجاد میشه، وقتی که مشکل در بین زن و شوهر ایجاد میشه الله متعال و میخواد که مشکل را حل کنه، چی قسم حل میکنه؟ که یک حکم از فامیل زن بیه و یک حکم از فامیل مرد بیه، با هم دیگر بنشینن و مسئله را حل کنن. پس وقتی که در مسائل دنیوی و یکقدر مسئله کوچک حکم مقرر، تقرر حکم ضروری هست، پس مسئله امت بسیار مهم است، بالاتر هست و بزرگتر هست از این مسئله کرده. به این خاطر علی رضی الله تعالی عنه حکم را مقرر کرد. و همچنان آیات دیگر است که در قرآن خود الله متعال می فرماید که و اذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل، در هیچ شکی نیست که حاکم حقیقی، قاضی حقیقی و الله متعال هست. اما الله متعال به خاطر حل نزاع، به خاطر فصل نزاع در بین مردم محاکمه را، حکم را، قاضی را خود الله حکم کرده که بین شما باشه و مسائلتان و مشکلاتتان را حل کنه. یک مسئله را حل کرد. مسئله دوم این بود و این هم ضعف استدلالشان را نشان میده که میگه وقتی که علی رضی الله تعالی عنه با عایشه رضی الله تعالی عنها جنگ کرد، چرا علی رضی الله تعالی عنه او را کنیز نگرفت و چرا از اونا غنیمت نگرفت؟ ای است استدلالشان. ایجا عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه برش میگه که النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه امهاتهم. عایشه رضی الله تعالی عنها امهات، مادر مؤمنان هسته. آیا ای را قبول داری؟ اگر قبول نداری پس تو خودت کافر هستی. بعد از او بهیم این مسئله را هم بعضشان قبول میکنه که عایشه رضی الله تعالی عنها نمیتونی که او را کنیز بگیری، او امهات ام مؤمنان هسته. او یک مسئله سیاسی در اوجه، یک مشکل سیاسی در اوجه ایجاد شد و حل شد و علی رضی الله تعالی عنه دوباره خودش عایشه رضی الله تعالی عنها را کمک کرد که دوباره بر بگرده. پس اگر تو را ام مؤمنین قبول نداری خودت کافر هستی، و اگر میگینی ام مؤمنین هسته و او را کنیز بگیری هم کفر هست. این مسئله هم حل میشه. مسئله سومی که میگه ما علی رضی الله تعالی عنه را خلیفه قبول نداریم. ابن عباس رضی الله تعالی عنه برش مثال صلح حدیبیه را ذکر میکنه که مشرکین مکه گفت ما پیامبر رسول الله که پیامبر اسلام نوشته کرده بود، گفت ما این را قبول نداریم. اگر قبول کنیم که تو رسول الله هستی پر هیچ نزاع با تو نداریم، هیچ جدالی وجود نداره. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود که را پاک کن. گفتم قسمی که رسول الله صلی الله علیه و سلم امو کلمه را پاک کرد، از نبوت از او، از رسالت از او هیچ چیز کاسته نشد. و او به این معنا نبود که او رسول نیست و یا نبی نیست. همین قسمی که اگر شما میگین که علی رضی الله تعالی عنه خلیفه نیست، اکثریت مسلمانان به او استاده هستند. هیچ چیز را کم نمیکنند.
بالاخره بعد از این استدلال و استدلال بسیار قوی 2000 نفر برگشت، 4000 دیگه باقی ماند و این 4000 از شدید کرده شدیدتر شده و افراطی تر شده و بالاخره از اینا شخصی پیدا میشه به نام عبدالرحمن ابن ملجم که او هم خوارج می باشد و علی رضی الله تعالی عنه را در مسجد شهید میکنه. اینا اصلا دو نفر را انتخاب میکنند، یک نفر را انتخاب میکنه که شما معاویه رضی الله تعالی عنه را به قتل برسانید به خاطر که او هم مسلمان ها را قتل کرد و نفر دوم را انتخاب میکنه که شما علی رضی الله تعالی عنه را به قتل برسانید به خاطر که او هم مسلمان ها را به قتل رسانید. بالای معاویه رضی الله تعالی عنه حمله میشه و زخمی میشه و بالای علی رضی الله تعالی عنه حمله میشه و او را شهید میسازه. و ای استدلال دیگر از اینا را ببین، عبدالرحمن ابن ملجم علی رضی الله تعالی عنه را شهید میسازه، امام حسن قصاص میکنه، قبل از اینکه قصاص کنه میگه تو به من اجازه بده که معاویه زنده مانده که من معاویه را هم به قتل برسانم دوباره برمیگردم بعد از اون را قصاص کنم. اینقدر متشدد، اینقدر متشدد. و وقتی ابن عباس رضی الله تعالی عنه وقتی که میگه من داخل میشم وقت چاش میباشه بعد از نماز ظهر که دو وقت یعنی عام است که تمام عرب استراحت میکنن، میگه اینا در خواندن قرآن مصروف بودن. و حدیث پیامبر اسلام است صلی الله علیه و سلم که اگر شما نمازتان را با نماز از اونا مقایسه کنین، روزه خود را با روزه از اونا مقایسه کنین، شما احساس حقارت میکنین، احساس کمی میکنین. اینقدر ذکر میکنن، اینقدر عبادت میکنن. یقرؤون القرآن ولا یجاوز عن حناجره. اونو استدلالشان هست، معنای حدیث همو هست که ان الحکم الا لله. و استدلالشان هست از قرآن در حالی که از احادیث دیگر از آیات دیگر هیچ خبری ندارد. بالاخره امام حسن رضی الله عنه قصاص میکنه و ایر اجازه نمیده و قتل میکنش. این یک درس بسیار مهم و ضروری برای مسلمان ها هسته که آیات را که در اول تلاوت کردیم که الله متعال میفرماید و کذلک جعلناکم امتا وسطا، ما شما را امت وسط قرار دادیم. علما دهی دو رای دارد، یکی امت وسط که در او افراط و تفریط نباشه و دیگه امت وسط که وکذلک جعلناکم امتا وسطا لتكونوا شهداء علی الناس و یکون الرسول علیکم شهیدا. این امت در وسط قرار داره به خاطر که دین از طرف پیامبر، از طرف الله به پیامبر اسلام رسید، از طرف پیامبر اسلام به این امت رسیده و این امت مسئول هسته که دین را به تمام بشریت برسانه. به این خاطر در وسط قرار داره. چه قسم برسانه؟ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظه الحسنه وجادلهم بالتی هی احسن. بسیار به دانایی، به بینش، موعظه حسنه و اگر مجادله میکنی، مقابله میکنی با الفاظ نیک. طرف مقابل اگر به تو دشنام بتا زشت بگویه، تو چون دایی هستی الفاظ نیک استعمال کن. و بالخصوص جوانانی که اسلام را مطالعه میکنند، تعیین اولویت ها بسیار مهم هست. ما نمیتونیم که والدین خود را که به سن 60 و 65 و 70 رسیده با اونا در مورد رفع یدین بحث کنیم که اگر تو رفع یدین نکنی گناهگار هستی، به خاطر که 40 سال 50 سال همو عمل را انجام داده و خود از لحاظ روانی انسان وقتی که با یک چیز عادت میکنه بسیار مشکل است که از او فاصله بگیره و بالخصوص که طفل از او بر از او مسئله را پیشنهاد کنه و او شنیده باشه که دین همی است. در مورد رفع یدین تکفیر کردن، تکذیب کردن بزرگترین گناه هست و اعمالی که امروز انجام میتن تکفیر به تسلسل، یک نفر را تکفیر میکنن اگر ما بگویم نه او کافر نیست و یا ما را تکفیر نمیکنه میگه تو هم کافر هست. تکفیر به تسلسل و تمام از کدام راه ها؟ از راه فیسبوک. در دو دقیقه 20 نفر را تکفیر میکنن به خاطر که چیزی را میگه ما درک کردیم تو را درک نکردی، در حالی که الله متعال انسانها را مختلف خلق کرده، صلاحیتهایشان، تواناییهایشان، استعدادشان مختلف هسته، مسائل را مختلف درک میکنند. چیزی را که ما درک کردیم ضرور نیست که یک برادر دیگه هم درک کنه. به این خاطر الله متعال میفرماید ادعو الی سبیل ربک بالحکمه. حکمت چی است؟ صفات یک شخص حکیم چی است؟ شرایط چی است؟ تعیین اولویت ها چقدر مهم است در وقت دعوت؟ ای باز مسائل است ان شاء الله که در آینده سر بحث میکنیم. بارک الله لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم.